شما هم تو رستاتون با دیفکت تیپینگ درگیرید؟ تیپینگ یا سرسوزی یکی از ایرادات رایج رسته که به نظر میاد خیلی از رسترها رو روانی کرده. من هر روز تقریبا تعداد زیادی مسیج میگیرم که ازم راجع به این دیفکت میپرسن و انگار هیچ کس دقیقاً نمیدونه که منشأ این ارور کجاست و چطور میشه کنترلش کرد. بعضیا فکر میکنن ایراد از دستگاهشونه، بعضیا ایرفلو رو مقصر میدونن و بعضیا فکر میکنن که سرعت درام باعث این قضیه میشه. امروز میخوام همه چیز راجع به تیپینگ بهتون بگم و نشونتون بدم که چطور میشه این دیفکت رو در رستاتون کنترل کنید. من شاهین جهرومی هستم. به سرزمین قهوه خوش اومدید. خب اول بیایم تعریف کنیم که اصلا منظورمون از دیفکت های رست چیه. هر ایراد فیزیکی مثل سوختن دونه که در طول فرایند رست به وجود بیاد رو دیفکت رست مینامیم. طبیعتاً اینجور دیفکت های ابجکتیو که یعنی در واقع مشخصن از لحاظ ظاهری و میشه به راحتی شناساییشون کرد، در اثر انتقال انرژی نامناسب در برهه‌ای از رست به وجود اومدن که حالا این انتقال انرژی میتونه از طریق کانداکشن یا از طریق کانوکشن ایجاد شده باشه. البته دیفکت های سابجکتیو یعنی دیفکت هایی که از لحاظ ظاهری مشخص هم نیستن هم داریم، مثلا بیک یا آندر دیولپد که در واقع مبحث صحبت امروزمون نیستن. و اما تیپینگ جزء ایرادات ابجکتیو رسته، یعنی کاملا از لحاظ بصری وقتی که وجود داشته باشه به چشم دیده میشه. حالا تیپینگ چجوری تعریف میشه؟ تیپینگ حاصل از یک نقطه در واقع سیاه یا سوخته در نوک دونه است، دقیقاً جایی که رویان واقع شده و در واقع جایی که دونه از اونجا جوونه میزنه. از لحاظ طعمی تیپینگ همواره با طعم‌هایی مثل طعم‌های سوخته در قهوه مشخص میشه. نکته جالب اینجاست که ما وقتی با ماشین‌های هات ایر مثل IMF یا لورینگ رست می‌کنیم، دیفکت‌های رست از جمله اسکورچینگ یا فیسینگ تقریباً به وجود اومدنشون غیر ممکنه. اما جالبه در همون شرایط باز هم تیپینگ ممکنه به راحتی ایجاد بشه. حالا بیاین در این نقطه ببینیم که تا به امروز در مورد تیپینگ در دوره‌های رست و منابع جهان چه نکات و آموزه‌هایی وجود داشته تا بتونیم ببینیم که اینا کدومش درسته کدومش غلطه و در نهایت چه استفاده‌ای میتونیم بکنیم و در نهایت اتفاق درست تیپینگ رو براتون تشریح کنم. انتقال انرژی سریع و زیاد در شروع رست که در واقع یعنی همون دمای شارژ بیش از حد زیاد. ROR بیش از حد بالا یعنی در واقع سرعت زیاد رست. انتقال انرژی غیر یک نواخت. تیپینگ معمولا در انتهای رست یعنی از فرست کرک به بعد در واقع شکل میگیره. انتقال بیش از حد زیاد انرژی که در واقع از طریق کانوکشن اتفاق میفته، یعنی هوای داغ با چنان سرعتی از بستر قهوه عبور میکنه که در اثر خروج این هوا از دونه ها قسمت ضعیف دونه دچار درای دیستیلیشن زودتر میشه و در واقع میسوزه. دونه های سبکتر و بزرگتر معمولا بیشتر دچار تیپینگ میشن و در نهایت اینکه مشاهده تعداد انگشت شماری تیپینگ در یک بچه رست اصولا یک امر نرمال تلقی میشه، اما اگر تعداد دونه های سرسوز در رستتون زیاد بود این یعنی یک مشکلی در رست وجود داره. خب خیلی از گزاره هایی که الان بهشون اشاره کردم متاسفانه اشتباهن، از جمله اینکه ایرفلو زیاد باعث ایجاد تیپینگ میشه یا دمای شارژ بالا در این زمینه مقصره یا اینکه تیپینگ در انتهای رست اتفاق میفته. اما چیزی که اینجا درسته و میتونیم در مورد اون بحثمون رو ادامه بدیم اینه که مقصر اصلی در ایجاد تیپینگ انتقال انرژی زیاد از طریق کانوکشنه. اما در همین موردی هم که میدونیم درسته، اصولا در دوره‌های رست تکنیک کاربردی و مناسبی معمولا ارائه نمیشه. مثلا میان عمدتاً میگن که برای اینکه انتقال انرژی کانوکشن رو کم کنید که در نهایت از تیپینگ جلوگیری کنید، بیاید از ایرفلو کمتری استفاده کنید که خب الان میدونیم که این اصلا راهکار درست و کارآمدی متاسفانه نیست. خب با استناد به این تئوری من خودم قبلا بر این باور داشتم که وقتی میخوام دونه های کم چگال رو رست کنم اونها رو آهسته تر یعنی با ROR کمتری رست کنم که در نتیجه طولانی شدن رست
ازدحام و فشار این گازها اونقدر زیاد نشه و در واقع از تیپینگ جلوگیری کنیم. اما همینطور که الان میدونم این راهکار هم راهکار درستی نیست، چون هر چقدر هم ما بیایم فرست کرک رو در یک روز عقب بندازیم، باز هم در واقع تیپینگ در اون دونه ها میتونه قابل مشاهده باشه و تازه اگر روی تیپینگ هم این قضیه جواب میداد، پروفایل طعمی یک قهوه که اینقدر رستش طولانی شده قطعا میتونه اون پروفایل مطلوب ما نباشه. پس این راهکار هم راهکار سازنده‌ای نیست. خب حالا که همه راهکارها و تئوریای گذشته رو دیدیم که هیچ کدوم اینا در واقع کار نمیکنن، بریم یک راهکار درستی که واقعا به دردمون بخوره رو بررسی کنیم. در قدم اول باید بدونید که تیپینگ مختص به انتهای رست نیست، بلکه در تمام طول رست امکان به وجود اومدن تیپینگ وجود داره. فقط در آخر رسته که از لحاظ بصری مشهودتر میشه و شما میتونید ببینیدش، ولی بدونید که در تمام طول رست ما امکان ایجاد تیپینگ رو در دونه هامون داریم. برخلاف باور عمومی، راهکار کاهش تیپینگ در کاهش ایرفلو نیست، بلکه در افزایش ایرفلوه. اما چرا؟ به خاطر اینکه مجرم اصلی پدیده تیپینگ اینلت تمپرچره. حالا اینلت تمپرچر یعنی چی؟ یعنی دمای هوای ورودی. همینطور که قبلا هم گفتیم، نکته درست از تمام آموزه ها اینه که اتفاق تیپینگ به خاطر کانوکشن بیش از حد زیاد میفته. این یعنی چی؟ یعنی در واقع دمای هوای ورودی به درام ما بیش از حد تحمل دونه است. اما برخلاف چیزی که تصور میکردیم، کاهش ایرفلو دمای هوای ورودی رو کاهش نمیده، بلکه راهکار ما اینجا افزایش ایرفلوه. حالا حتما میپرسید که چطوری ما میتونیم با کنترل جریان هوا دمای هوای ورودی به درام رو کم کنیم. اینجاست که باید درک درستی از ایرفلو پیدا کنیم، پدیده‌ای که حتی خیلی از روسترهای با تجربه هم در درکش با مشکل مواجهن. چند تا مثال جالب براتون بزنم. افزایش سرعت درام باعث افزایش کانوکشن میشه، یا حتی خیلی جالبتر، کاهش ایرفلو میتونه باعث افزایش کانوکشن بشه. یا در واقع چیزی که تمرکز اصلی ما در کنترل تیپینگه، انتخاب بین جریان هوای کند و خیلی داغ یا جریان هوای سریع و داغ. در واقع هر دوی اینها انرژی زیادی رو به دونه های ما منتقل میکنن، اما به طرق متفاوت. قضیه ایرفلو بسیار مسئله پیچیده‌ایه و بسیار در درک درست شما نسبت به مکانیزم رست تاثیرگذاره. برای همین حتما من در آینده یک ویدیو خیلی مفصل راجع به ایرفلو و کانوکشن میسازم که در واقع به تمام سوالاتتون در این مورد جواب بده. اما اگر خیلی ساده بخوام بهتون بگم، ورود هوای خیلی داغ به درامه که از حد تحمل دونه های کمچگال خارج میشه و باعث سوختن ضعیفترین نقطه سطح دونه میشه. حالا خیلی ساده، افزایش ایرفلو چیکار میکنه؟ افزایش ایرفلو البته بعد از یک مقدار مشخصی که باید با آزمون و خطا به دست بیارید، باعث میشه که مقداری هوای خنک‌تر هم همراه جریان هوا به درام وارد بشه و این یعنی دمای هوای ورودی به درامتون کاهش پیدا میکنه. در ادامه صحبت‌های من شما تصاویر رو می‌بینید که مربوط به آزمایش‌هایی که ما در لابراتوارمون با استفاده از دستگاه آیلو بولت و دونه برزیل سانتوس فاین کاپ انجام دادیم. سانتوس فاین کاپ همینطور که می‌دونید دونه بسیار کمچگال و کم ارتفاعیه و کاملاً مستعد تیپینگ زدنه. در این آزمایش‌ها ما تمام پارامترهای رست رو تا حد ممکن ثابت نگه داشتیم و در هر آزمایش تنها تغییری رو روی ایرفلو انجام دادیم تا در واقع بتونیم نتایج رو با همدیگه بررسی کنیم. برای دسته‌بندی نتایج اومدیم از هر بچه رست یک سمپل 100 گرمی جدا کردیم و تعداد دونه ها رو شمردیم و در نهایت نسبت دونه های سرسوز به کل دونه ها رو در اون سمپل محاسبه کردیم و به درصد نشون دادیم که در واقع نتایج این آزمایش ها رو میتونید در جدول مشاهده کنید.
ادامه چون اشراف پیدا کردیم به مبحث، میتونیم پیشنهادات دیگری رو هم که توسط افراد دیگری برای کنترل تیپینگ مطرح شده با هم بررسی کنیم. از جمله این که بیایم سرعت چرخش دراممون رو کنترل کنیم یا در واقع کاهش بدیم و چون میدونیم که کاهش سرعت درام باعث کاهش کانوکشن در رست میشه، این راهکار میتونه در جاهایی راهکار مؤثری باشه، مخصوصا اگر شما از ماشین رستی استفاده میکنید که خیلی کنترل دقیقی روی ایرفلوش ندارید یا در واقع ایرفلوش به خاطر حالا شرایط طراحی دستگاه خیلی ایرفلوی نیست که بشه باش بازی کرد، چون در بعضی ماشین ها ایرفلو از یه حدی که بیشتر میشه دیگه انقدر هوای سرد رو به درام میکشه که دیگه در واقع رست شما از کنترل خارج میشه. در اون شرایط یکی از روش‌های جایگزین میتونه کاهش سرعت درام باشه یا یه پیشنهاد دیگری که خب خیلی به عقل جور در میاد، کاهش ارتفاع شعله است. چرا که میدونید هر چقدر ما ارتفاع شعله رو کاهش بدیم در واقع داریم دمای هوای ورودی به دراممون رو مستقیما کم میکنیم. پس ما تمایل اولمون بر بازی کردن با پارامتر ایرفلو، اما اگر این پارامتر در رسترمون جواب نمیداد میتونیم سراغ سرعت درام یا تنظیم ارتفاع شعله بریم. حالا چالش دیگه ای که پیش رومونه اینه که از کجا بفهمیم که دمای هوای ورودی به دراممون چقدره. در ماشین های رست مدرن و مخصوصا ماشین های هات ایر خب ما سنسور اینلت تمپرچر داریم و به راحتی میتونیم این دما رو مانیتور و حتی کنترل کنیم. اما در ماشین های رست رایجی که ما در اختیار داریم چی؟ اولا اگه ماشینتون سنسور درام تمپرچر داره، با تنظیم درست این سنسور میتونیم تقریب مناسبی از دمای هوای ورودی به درام هم به دست بیاریم. چرا که درام تمپرچر در واقع داره دمای هوای موجود در بالای سطح درام شما رو بدون اینکه در بستر دونه فرو رفته باشه بهتون نشون میده. پس میشه با یک مقدار افزایش در واقع دمای اینلت تمپرچر رو هم تخمین زد. اما حتی اگر درام تمپرچر هم ندارید چی؟ اگزاست تمپرچر هم میتونه تقریباً تخمین مناسبی از دمای هوای ورودی به درام رو هم به ما نشون بده. البته این مورد همیشه درست نیست. چرا؟ چون مواردی داریم که دمای هوای پایینتر ولی با سرعت بیشتر باعث خوندن دمای اگزاست بالاتری میشه که البته بحثش در این مقال نمی گنجه. خب در نهایت و فارغ از همه بحث‌های تکنیکال، اگر بخوایم یه جمع‌بندی کاربردی داشته باشیم، شما اگر بخواید جلوی تیپینگ رو در دونه‌های نرم و کمشگال و ارتفاع پایین بگیرید، چه پارامترهایی در اختیار داریم؟ اولین و مهمترینش همینطور که گفتیم افزایش ایرفلو. اگر افزایش ایرفلو براتون به نحوی کار نکرد، کاهش سرعت درام و همینطور کاهش ارتفاع شعله گزینه‌های بعدی هستن. اما همینطور که میدونید شما باید با توجه به شرایط خاص ماشینتون با این پارامترها آزمون خطا کنید و در هر بچه روز تعداد دونه‌های سرسوزتون رو مشخص کنید تا ببینید که بهترین تکنیکی که برای شرایط خاص شما جواب میده کدومه. در نهایت اگر این ویدیو براتون مفید بود لطفاً اونو با دوستای رسترتون به اشتراک بذارید و به کانال من سابسکرایب کنید و همینطور تجربیاتتون رو در استفاده از این تکنیک و در مورد دیفکت تیپینگ برام کامنت کنید. و همینطور که همیشه گفتم اگر عشق به قهوه نبود ما الان اینجا نبودیم. مواظب خودتون باشید، مواظب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید. خوب بود؟ خب فکر کنم یه بار دیگه بگیم. و دونه برزیل فانسانتوس فاین. خب بسون شام خوبه؟ قد نمی کنی از آقای بایی هم بریم خونمون فانسانتوس ساین کار.